میدونین شباهت بین سانی هیز کاراکتر اصلی فیلم F1 با اندی رستگاری در شاوشنک و تد لاسو و حتی جوکر دارک نایت چیه؟ این شباهت یکی از دلایل اصلی موفقیت فیلم F1 هستش. تو این ویدیو میخوام بدون اسپویل این فیلم رو معرفی و بررسی کنم. سلام، خوش اومدی به ویدئوی امروز سینمازیست. یه چیزی همین اول بگم، این فیلم نه یه فیلم مسابقه‌ای معمولی، بلکه بیشتر شبیه یه جور تجربه منحصر به فرده، یه چیزی شبیه غرق شدن در عمل. حالا چرا این براش مهمه میگم. فرض کنیم وارد اتاق ماشین میشی و همه چیزی که بیرون هست محو میشه، توی ذهنت هم هر چیزی که هست محو میشه، خبر، تلفن، سابسکرایبر، فالوور، شبکه‌های اجتماعی، همه اینها از بین میره و فقط میمونه فشار دستت روی فرمون ماشین و صدای قررش موتور. همین. تمام تلاش فیلم اینه که همین رو به تو منتقل بکنه، اونم نه با حرف و دیالوگ بلکه با تصویر، با نماهای خیلی نزدیک، کاتهای خیلی کوتاه و صدای موتور که انگار نفس دوم کاراکتر اصلیه. اسم علمی این حالت رو میدونی؟ فلو. خیلی خلاصه میگم، وقتی اندازه چالش با میزان مهارت تو در یک سطح معینی باشه، ذهن توی اون کار غرق میشه، خودآگاهی کم میشه، زمان تغییر میکنه و پاداش خود اون کاره، توی انجام اون کاره، نه چیز دیگه. طبق نظریه فلو، اگر مهارت بیشتر از چالش باشه، حس بی‌حوصلگی تولید میشه و اگه کمتر باشه، اضطراب به وجود میاد. توی مرز باریکی بین این دوتا حالت فلو به وجود میاد. خودت رو به دست جریان اون کار میدی و از اون لذت میبینی و ذهن توی این حالت خود به خود ایجاد ارزش و معنا میکنه. توی این حالت این کار وسیله‌ای برای رسیدن به چیز دیگه ای نیست و خود اون کار و انجام دادنش عین هدف و عین پاداشه. یه جور تمرکز کامل ذهنی که تجربه رو از انجام دادن صرف به بودن تمام و کمال در اون لحظه تبدیل میکنه. اگه دقت کنین، سانی هر بار که میخواد سوار ماشین بشه با حالتی خاص که شبیه زانو زدن در پیشگاه کلیساست مقابل ماشین میشینه و برای لحظاتی تمرکز میکنه. پس سانی چیزی فراتر از مسابقه و جایزه میخواد، دقیقاً به دنبال مدیتیشن یا فلو در دل سرعته. حالا ببینیم چطور فیلم اینو میسازه. نماهای داخلی کابین، دستهایی که روی فرمون تون کار میکنن، نماهای درشت از چشمهایی که مدام این طرف و اون طرف رو رصد میکنه و بعد قطع صدا، سکوت و بعد لحظاتی دوباره انفجار موتور. این مونتاژ دقیق باعث میشه ما با راننده تجربهش رو شریک بشیم، به نوعی درون عمل قرار بگیریم. و یه چیز دیگه، موسیقی و صدا. اگه موزیک بخواد هیجان بسازه، کارش اینه که تو رو بالا ببره و همونجا نگه داره، اما این فیلم سعی میکنه موسیقی و صدا برداریش نفس صحنه باشه. موسیقی همراه صدای موتور میشه، یعنی تو کمتر به نتیجه فکر میکنی و بیشتر درگیر فرایندی. این کار خوب هانس زیمر و نقش مهم این آهنگساز برجسته است. حالا چرا ما این شخصیت ها رو دوست داریم؟ چون تو زندگی روزمره‌مون کمتر تجربه چیزی رو داریم که به خودی خود هدف باشه. همیشه چیزی وسیله‌ای برای چیز دیگه است، برای پول، برای شهرت، برای دیده شدن تو شبکه‌های اجتماعی، برای گرفتن تأیید از سوی دیگرانه که بهش میگیم به رسمیت شناسی. دیدن یه نفر که برای خود یک چیز زندگی میکنه یه آرامش عجیبی در ما به وجود میاره. حس ایدئال بودن در لحظه رو در ما بیدار میکنه. از کاراکترهای بیاد موندنی سینما، اندی شخصیت اصلی فیلم رستگاری در شاوشنک هدفش از تغییر فضای زندان داشتن قدرت، غذای بهتر، جمع کردن نوچه یا ثروت نیست. میخواد توسط خودش جهان جدیدش
جایی بهتر برای زندگی خودش و سایرین باشه. تد لاسو هم از بردن توی مسابقه فوتبال جام و شهرت و ثروت نمیخواد. میخواد به تیم اثبات بکنه که پیروزی نزدیک اگه بهش باور داشته باشی. حتی به نظر من دلیل این همه محبوبیت جوکر توی دارک نایت اینه که جوکر به معنای واقعی از خود درست کردن هرج و مرج لذت میبره. نه قدرت میخواد، نه ثروت، نه چیز دیگه. هیچی نمیخواد. این کاراکترها برای ما جذابن چون ما معمولا توی زندگی روزمره‌مون تجربه‌های مشابه نداریم. توی تجربه‌های هنری ناب یا تجربه‌های اخلاقی خالص میتونیم نمونه‌های مشابهی از حالت فلو ببینیم، جایی که هدف از اون کار چیزی جز خودش نیست. اگه دقت کنید سانی هیز دائم به موسیقی گوش میده. گوش دادن به موسیقی تجربه نزدیک به حالت فلو میتونه باشه. ما موسیقی گوش میکنیم که موسیقی گوش کرده باشیم. سانی هیز یه دوره‌گرده که توی ماشین زندگی میکنه. وقتی برنده میشن درگیر جشن گرفتن و اینا نمیشه. حتی دست زدن به جام رو بچگون میدونه برای خودش. این رو یه بار اول فیلم میبینین، یه بار آخر. سانی سریع میره سمت مسابقه بعدی. در کنار سانی کاراکترهای دیگه هم هستن که هر کدوم به خاطر هدف دیگه‌ای درگیر چالش مسابقاتن. مثلا کیت میخواد خودش رو به شوهر سابقش، به استاد فیزیکش اثبات کنه. جاشوا میخواد مشهور بشه و میخواد پول و لباس و جشن نصیبش بشه. روبن میخواد مدیریت تیم رو حفظ کنه. تنها سانیه که مسابقه میده تا مسابقه داده باشه. همین. در کنار این با آدم ها هم مهربونه چون خودش در گذشته اشتباهات بزرگی کرده و با اون اشتباهات کنار اومده و درس گرفته ازشون. اشتباهات دیگران اون رو آشفته نمی‌کنن و به خاطر همین میتونه سریع تیم رو با هم همدل کنه. البته این رو هم بگم که فلو دولبه است. مثل همه چیزهای دیگه توی این دنیا اگه از اندازه خارج بشه میتونه یک سرپوشی باشه برای تکرار تجربه‌های گذشته، برای فرار از درد، برای آرامشی که توی تکرار و عادت وجود داره. اما سانی هیز انگار قبلا چون این چیزی بوده. یه جای فیلم میگه که من قبلا آدم عصبی بودم و تجربه‌های ناخوشایندی داشتم، اما انگار گذر کرده از اون تجربه ها و حالا فلو تمام چیزیه که داره براش زندگی میکنه. اون لحظه غرق شدگی، اون لحظه‌ای که تو انگار با بدنت کاملا هماهنگی، ذهن و بدن یکی شدن و این حالت تجربه خیلی خاصیه که اکثر آدم ها تجربهش نمی کنن. بخوایم عمیق‌تر نگاه کنیم، فلو یعنی بدن و مهارت. اینجا بدن فقط وسیله نیست، بدن خواننده است. راننده از طریق بدنش جهان رو میخونه. زاویه، سرعت، فشار فرمون، اینا همه معنا دارن. فیلم نماهای بدنی رو طوری طراحی میکنه که این خواندن جهان محسوس باشه. پس وقتی ما نگاه میکنیم داریم نه فقط یه حرکت فنی که شیوه خاصی از بودن رو میبینیم. اگر خبرهای مربوط به تولید این فیلم رو هم دنبال کنیم میبینیم که یه اتفاق خاصی توی پشت صحنه و ماجراهای تولید این فیلم اتفاق افتاده. تیم فیلم برداری دوربین‌های کوچیک گذاشتن داخل کابین، کلی دوربین که باعث میشه که به تدوینگر کمک بشه که ریتم سریعی برای این فیلم دست و پا کنه. بعضی صحنه‌ها تو مسابقات واقعی ضبط شدن. لوئیس همیلتون تو این پروژه مشاور بوده. این یعنی سازندگان فقط شعار ندادن، عملاً تلاش کردن حس واقعاً بودن در ماشین مسابقه رو بسازن. این استراتژی تولیدی خیلی مهمه چون نشون میده که تجربه‌ای که فیلم میخواد بسازه حین تولیدش هم رعایت شده. اما منتقدا چی گفتن؟ دو دسته نظر داریم. یه عده گفتن فیلم خیلی هیجان بالایی داره، به خوبی از ساختن یک فیلم ورزشی که نیاز به سرعت داره و نیاز به انتقال حس‌هایی که اون ورزشکار یا کاراکتر توی حین اون مسابقه تجربه میکنه بر اومده. گفتن براد پیت خوبه، تدوین عالیه، صدا شگفت انگیزه. اینم بگم که تدوین این فیلم 2 سال طول کشیده، بخشش به خاطر اعتصاب عوامل هالیوود که این فرصت رو حالا به تدوینگر داده که انقدر خوب از پس ریتم این فیلم بر بیاد. یه دم گفتن که داستان کلیشه‌ایه، شخصیت پردازی ها در بعضی از جاها سطحی ان و دیالوگ ها هم تکراریه. به نظر من هر دو دسته نظرها درستن. وقتی میخوایم سرمایه گذاری بکنیم روی
انتقال حس هیجانی که توی مسابقه هست دیگه جای کمتری برای شخصیت پردازی های عمیق‌تر و داستان پردازی های پیچیده تر میمونه. فیلم تمرکزش برای انتقال حس فلو و اون چیزی که کاراکتر اصلی میخواد بوده. یعنی سانی هیز میگه که من یک جاهای احساس میکنم که وقتی رانندگی میکنم دیگه هیچی نیست و دارم پرواز میکنم. نماهای شروع فیلم رو هم اگه دقت بکنیم تصاویر مربوط به دوربین مسابقات کات میخوره به تصاویری از دریا، یعنی اون جایی که حس آرامش از بودن در یک تجربه صرف منتقل میشه. وقتی فیلم چنین رسالتی برای خودش تعیین میکنه طبعا از ساختن یک داستان پیچیده باز میمونه و شخصیت پردازی ها هم درست جایی سطحی هن. اما انتقال همین حس خودش چیز کمی نیست به نظرم. شما ببینید عادت های سانی هیز رو، روش های خودش برای تمرین رو داره، استراتژی خودش برای مسابقه رو میسازه و یه عادت مهم، همه تلاشش رو برای بردن میکنه، اما موقع سوار ماشین شدن یک کارت شانسی توی جیبش میذاره، کارتی که خیلی اتفاقی انتخاب شده و بعد مسابقه نگاه میکنه. این یعنی اینکه اون میدونه باید تلاش کنه، اما عوامل دیگه هم دستن در کار هستن و همه چیز به خواست اون مربوط نیست. اینکه به کارت نگاه نمیکنه یعنی خودش روی شانس حساب باز نمیکنه، ولی میدونه شانس هم باید همراه بشه تا بتونه ببره. این همون چیز ناگفتنیه که نمیشه اندازش رو معلوم کرد. توی این دیالوگ آخر فیلم وقتی تیم مسابقات رانندگی تو بیابون ازش میپرسن اگه مسئله سر پول نیست پس سر چیه، سانی میخنده و چیزی نمیگه، چون تو یا اون حالت غرق شدن توی کار رو تجربه کردی و میفهمی ارزشش از همه چی بالاتره، یا تجربه نکردی و هرچی به توضیح بدن نمیتونی بفهمی. جالبه که براد پیت بعد از اتمام فیلم برداری طبق گفته خودش دلتنگ رانندگی شده. این یعنی همه اینها خیلی واقعی بوده و تأثیر واقعی گذاشته و به نظر من این فیلم موفق میشه همین تأثیر واقعی رو روی مخاطب هم بگذاره. تو پایان ازتون میخوام یک کاری بکنیم، توی کامنت ها برام بنویسین که کدوم صحنه از فیلم بیشتر شما رو توی این حس بودن محض در لحظه شریک کرد. چون این ویدیو قرار نیست صرفاً به ما بگه چطور این فیلم رو ببینیم، بلکه میخوایم ببینیم چرا این چیزها انقدر برای ما جذابن و ما رو تکون میدن. مرسی که تا اینجا همراه این ویدیو بودین. به خودم افتخار میکنم بابت این همراهی. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.